سلام، من مرضیه هستم. به پادکست نوجان خوش اومدید. ما اینجا قصد داریم در مورد چالش‌های پیش رو در طول مسیر مهاجرت صحبت کنیم، از دیدگاه خودمون، تجربیات و درس‌هایی که خودمون گرفتیم و به اشتراک بگذاریم، به امید اینکه چراغ راهی باشه برای افرادی که مهاجرت کردن و اونا هم این چالش‌ها رو اثر بگذارن. سلام، من هستی هستم. نوجان بیانگر جان تازه‌ای هستش که مهاجرا در مسیر مهاجرت به دنبالش هستن. در نوجان ما میخوایم نشون بدیم که برای تاثیرگذار بودن نیاز نیست که آدم خاصی باشی. آدم‌های معمولی هم هزاران حرف نگفته و درس نیاموخته دارن. من نزدیک 10 سال هست که مهاجرت کردم استرالیا و به عنوان مهندس سیستم توی ارگان دولتی مشغول به کار هستم. جوری که من و مرضیه با هم آشنا شدیم از طریق برنامه منتورشیپ بود. منتورشیپ بهترین تعبیر فارسیش برنامه استادی شاگردیه که ساختارش جوری چیده شده که منتور یعنی فردی که با تجربه تره میاد با منتی که فرد کم تجربه تری هستش جفت میشه، مچ میشه و مبنای این برنامه بر این اساسه که تجربیات منتور در اختیار منتی گذاشته بشه که اون هم بتونه از این تجربه استفاده کنه که مسیر کار پیدا کردن یا اگه کار تازه پیدا کرده براش سهل‌تر بشه و حتی تو زمینه فردی هم براش کاربرد داره. من 5-6 سالی بود که فارغ التحصیل شده بودم از دانشگاه و کار میکردم توی صنعت. دانشجوی دکترا بودم قبل از اون. و دیدم همچین برنامه‌ای رو دانشگاه فراهم کرده و داوطلب شدم به این امید که بتونم آدمایی رو پیدا کنم که مثل خود قبلی من هستن. من اون زمان خیلی نیاز داشتم به اینکه بدونم مثلا سیستم کاری استرالیا به چه شکل هست، چجوری میتونم با این مدرک به اصطلاح اپلای کنم برای مشاغل در صنعت و خب خیلی دوست داشتم شاید این آشنایی منجر بشه به یه دوستی خوب و از این طریق بود که من و مرضیه با هم آشنا شدیم. خیلی عالی. من هم سال دوم رشته مهندسی مکانیک، دکترای مهندسی مکانیک بودم و خب وقتی که دیدم همچین برنامه‌ای هستش، چون من توی برهه خاصی از زندگیم بودم، اون موقع داشتم موضوع دکترامو بعد از 1 سال عوض می‌کردم و خب استادم رو عوض کردم، خیلی چالش‌های زیادی پیش روم بود و اینکه همه افرادی که دارن مهاجرت میکنن آشنایی ندارن با محیط صنعت و محیط کار. دوست داشتم بدونم که چطوری محیط کاری استرالیا و اصلا مونده بودم که بعد از دکترام ادامه بدم یا یعنی آکادمیک ادامه بدم یا اینکه بخوام برم تو صنعت. این شد که من ثبت نام کردم و اونجا یه فرمی بودش که بعد پر می‌کردم. اینش جالبه که خب مثلا من انگار داشتم سفارش میدادم، من یه آدمی رو میخوام که هم تو صنعت تجربه داشته باشه، هم توی محیط دانشگاهی تجربه داشته باشه و این مقایسه رو بتونه برای من انجام بده و کمکم بکنه که توی این تغییر رشته حالا یه جورایی راهمو پیدا بکنم. و بعد از یه مدتی به هم ایمیل زدن و ایمیل هستی رو دادن و گفتن که خب این منتور شما. و من اینجوری بودم که اوه ایرانی. بعد خب مثلا مونده بودم چیکار کنم، یه مقدارم روحیم موقع خوب نبود. بعد دقیقاً وقتی که این ایمیل رو زدن، این مسئله که گفتم این تغییر رشته‌ام و اینا همه تموم شده بود. یعنی من رشته‌مو تغییر دادم، استادم عوض کردم، همه چی اپروو شده بود. بعد گفتم که خب پس الان به چه دردم میخوره این منتور، مثلا خب چیکار بکنم و اینا، چی بگم بهش. یه ذره طول کشید تا خودمو جمع جور بکنم و بخوام ایمیل بزنم و وقتی که ایمیل زدم حالا با کمک چت جی پی تی و اینا یه ذره خودمو جمع جور کردم، نوشتم و فرستادم واسه هستی که دیگه از اینجا به بعد حالا با هم دیگه صحبت کردیم. خیلی جالبه که به ایمیل اشاره کردی، چون اگه یادت باشه اولین ایمیلی که از دانشگاه اومد فقط گفتن که خب مثلا هستیه و مرضیه و بعد ایمیل از تو اومد برای من و من همون ایمیل اول که از دانشگاه دیدم با خودم گفتم یا قمر ولی هاشم بین این همه دانشجوی بین‌المللی ایرانی بعد ما بیفته. و این خیلی جالبه، یعنی وقتی آدم آگاه باشه به اون فکرایی که تو سرش ایجاد میشه. من با خودم برگشتم گفتم که این فکری که تو کلم بود، با خودم برگشتم گفتم که چرا اصلا همچین فکری تو میکنی. بعد ارجاع دادم به اینکه اکثر ایرانیایی که خب من دیدم، حداقل
جامعه آماری که من باشون در ارتباط بودم این حسه هست، یعنی خود واقعی خود راحتت نیستی در کنارشون. حالا این خودش میتونه بحث جدایی باشه، ولی این قضیه هستش و برای من چیزی که مطرح بود این بودش که خب اصلا من انگلیسی حرف بزنم، اصلا من فارسیم انقدر به اندازه انگلیسیم مثلا نه که خوب باشه، ولی بعد از یه مدتی که مثلا توی مسیر مهاجرت هستی، چون کار کردن انگلیسیه شاید راحت‌تر انگلیسی بتونی صحبت کنی در مورد کار و اینا. گفتم مثلا انگلیسی صحبت کنم یا فارسی صحبت کنم و یه پیش زمینه هم در مورد تو داشتم، چون من یه دوستی دارم که تو دانشگاه کار میکنه، بهتم نگفتم، میدونی کی البته تو دانشگاه کار میکنه و تو گویا واسه اون کار مارکتینگ و تیوتینگ انجام میدادی، یعنی استاد حل تمرین بودی و اونجوری که به من میگفت گفت آره یه دانشجو ایرانی هست توی دانشجوام و اینا، دانشجوها که نه تیوترام و اینا، و تو رو شخصا اسم نبرده بود ولی گفت کلا با اون گروه مشکل داره. گفتم حالا یه ایرانی مشکل داره به من خورده و این خیلی فکر جالبی بود. حسابشو میرسم. خب آره و برای من نمیدونستم که تو هم همچین فکری داشتی و آره بامزه بود، ولی خب خیلی متفاوت شد وقتی که حالا اولین بار هم دیدیم. خب آره خیلی جالب بود برای من که اون موقع من هر جلسه‌ای که می اومدم با تو صحبت می‌کردم، حدودا مثلا 1 ساعتی که صحبت می‌کردیم، من می اومدم هر بار چالش‌های خودم، مشکلات خودم رو مطرح می‌کردم و اون موقع همزمان شده بود با دوستی با آدمای دیگه‌ای که تقریبا با من مهاجرت کردن و اونا هم همون مشکلات رو یه جورایی تا یه حدی با من داشتن و اون چالش‌ها رو داشتن و هر بار که می‌اومدم با تو صحبت می‌کردم تو اون جلسات یه ایده خوبی از تو می‌گرفتم، از یه دیدگاه دیگه‌ای به قضیه نگاه می‌کردی و حتی تجربیات مشابه خودت به من می‌گفتی و این خیلی کمک کرد تو این زمان که من کلی تغییر کردم. خودت هم قبول داری؟ آره دقیقا همینجوری که میگی بود، چون اون پروسه 6 ماه که تو دقیقه که هر هفته ما 1 ساعت همدیگر رو میدیدیم، واقعا به این نتیجه رسیدیم که وقتی تو با من صحبت میکردی که خب بچهای دیگه که به قول تو همزمان اومده بودن یا تقریبا همزمان اومده بودن همچین چالش‌هایی دارن، به خودمون گفتیم که خب حیفه این با ما قطع بشه و گفتیم که و در عین تفاوت‌هایی که داشتیم من و تو با هم یه سری چیزای نقاط مشترک خیلی قوی و پررنگی داشتیم، خیلی جفتمون انگیزه داشتیم برای اینکه کاری بکنیم، خیلی اهل این یه یوتیوب چنل کوچولویی هم هر کدوم داشتیم، حالا خیلی من فعال نیستم ولی گفتیم که میتونیم به قول این نیروامون رو کنار هم بذاریم و برآیند این نیرو چیز خوبی بشه و گفتیم شاید این مدیوم یا حالا پلتفرم پادکست بتونه ادامه دهنده مسیر باشه. شاید آدمایی باشن که لزوما دسترسی به برنامه‌های منتورشیپ نداشته باشن ولی خب این پادکست میتونه بهشون کمک بکنه. حالا یادت میاد مثلا به صورت ضمنی چه چیزایی صحبت می‌کردیم؟ تو فکر کنم دقیق‌تر از من یادت باشه. آره مثلا فکر کنم اون اولی که من حالا این جلسات رو شروع کردیم من موضوعمو تازه عوض کرده بودم و خب حالا جدا از این که یه سری چالش‌ها آدم توی محیط جدید، توی فضای جدید یه سری چالش‌ها داره که اصلا تو زندگی روزمره‌ت هم خیلی سخت‌تره نسبت به خب اون چیزی که قبلا توی محیط آشنا توی خونه خودت داشتی. هم اون بود، همون که من موضوعمو عوض کردم و قشنگ حس ناکافی بودن داشتم، یعنی حسو داشتم که من الان خب چیزی بلد نیستم توی این موضوع، واقعا تقریبا یه جورایی دیگه شیفت کردم توی موضوعی که تغییر داده بودم موضوعمو توی یه زمینه‌ای که هیچ تجربه‌ای توش نداشتم و خب اون موقع بودش که صحبتی که با هم داشتیم باعث شدش که من به یه دید دیگه به این قضیه نگاه بکنم و میگم کارهای زیادی بود، کارهای زیاد و فکرهای زیاد، دغدغه‌های زیاد، ذهنم مشغول بود و خیلی خسته شده بودم انگار از این حالا اصطلاحش اینه که اوورولم شده بودم. ولی فکر کنم اون موقع بودش که مثلا حالا یه راه حلایی به من گفتی، یه چیزایی مثل به نظرم یه جورایی شبیه جلسه‌های چیز هم بود، مشاوره هم بودش مثلا آره تراپی. بعد دیگه آره یه چیزای تراپی گفتی، حالا یه دوستای خودت دوباره بگو که آره یادم میاد تو وقتی راجع به تغییر موضوع صحبت می‌کردی و اینا، جالبه که منم تجربه خیلی مشابهی داشتم. منم 9 ماه بعد از اینکه روی موضوعی کار کردم به نتیجه رسید استادم که بهتر موضوع عوض بشه و خیلی 180 متفاوت بود با موضوع اول و خب ما مثلا
خودت میدونی دیگه، مثلا 1 سال اول باید یه دفاع کوچولویی بکنیم. فکر کنم مثلا 3 ماه بیشتر من وقت نداشتم، حالا یکم هم میتونستی اکستندش بکنی. اون استرس رو فکر کنم خیلی ملموس باشه واسه آدم‌ها. یه 3 ماه تو بعد از صفر یه چیزی رو شروع کنی، هیچ دیدی هم نداری. حالا این یه بحث چالش آکادمیکه، ولی ما مهاجرا مثلا علاوه، حالا هر کس از طریقی میاد دیگه، حالا اکثرا که نمیدونم دقیقاً، ولی مثلا یه سری دانشجویی میان، یه سری از طریق اقامت دائم میان. سالهای اول واقعا یه فشار عجیبی رو آدمه و اون یه شوک فرهنگیه. یعنی شما تصور کنید کسی که تو کشور خودش یه کسی واسه خودش بوده، یه هویتی داشته، که حالا اون بحث کسی بودن و هویت داشتن رو هم به چالش خواهیم کشید، ولی میاد وارد یک محیط جدید میشه که فرهنگ کاملا فرق میکنه، زبان کاملا فرق میکنه، رنگ آدما فرق میکنه و تو باید انگار 20 خورده سال، حالا 30 سال از که ساختی یه چیزی رو اینجوری میخوره کلا زمین، نابود میشه و از اول بعد بسازی. اون شوک فرهنگی مثل یه چتر، مثل یه پتو، حالا نمیدونم چی اسمش رو میشه گذاشت، روی همه چی هست، اون فشار روت هست و تو با این فشار حالا بعد فکر مثلا چه بدونم مثلا تغییر موضوع بکنی، بعد مشکلات مالی هست اوایلش و اینا. و من یادم میاد به تو گفتم که باید اولویت بندی کنیم. خب اون فشارا رو که نمیتونیم، اون یه چیزی که زمان حلش میکنه. هر چقدر که زمان جلوتر میره بیشتر با محیط آشنا میشی، زبانه بهتر میشه، آدم یعنی اون اعتماد به نفس دوباره به بیلداپ میشه، ساخته میشه. اون رو نمیتونی مثلا با اون نمیتونی فعلا کاری بکنی. فقط آگاه بودن به این که این حل میشه خودش یه آرامش به آدم میده. و در مورد به قولی مثلا یادم در مورد تغییرش هم میگفت چون من اینو مسیر رو حل کردم، شاید اون به تو آرامش میداد که آقا یکی بوده که شبیه به من بوده و این مثلا بهش آرامش میداده. آره فکر کنم یه چیز دیگه ای هم که اون موقع بهم گفتی همین بودش که من اون چیزایی که دارم واقعا خودم بر خودم لیست کنم. مثلا یکی از تمرین‌ها بود که مثلا بنویسم چه چیزایی دارم واقعا نسبت به اون موقعیتی که الان هستم. خب ممکنه خوب نیست که آدم خودش رو مقایسه بکنه، ولی بالاخره من یه مدت طولانی قصد داشتم که مهاجرت بکنم، مثلا 1 سال 2 سال تلاش کردم واسش و خب همین که من به این جا رسیدم و به راحتی تونستم استادم عوض کنم. یعنی خب مثلا شاید چون که من فاندی که میگرفتم از دانشگاه بود میتونستم به راحتی مثلا هر استادی رو انتخاب بکنم و این پروسه انقدر راحت پیش رفت که خب مثلا این خودش یه جورایی یه دستاورد بود دیگه. یعنی بعد موضوعی که من الان رفته بودم توش موضوعی بودش که همیشه دوستش داشتم ولی هیچ موقع نتونسته بودم، یعنی این جرأت رو نداشتم که این تغییر رو ایجاد بکنم و همین جرأت خودش مثلا یکی از چیزایی بودش که به نظرم تو اون تمرین همین جرأت، این تغییر مسیر دادن بعد از اینکه تو مهاجرت کردی. خب یعنی یه بار سنگین همون که گفتی اون پتوه هستش رود، ولی همزمان اون جرأتی هم که تو پیدا کردی باز دوباره خود یه تغییر دیگه تو زندگی ایجاد بکنی، اون خودش مثلا یکی از چیزایی بود مثبتی بودش که به نظرم بر من بود. و کلا حالا این تمرینه دوست داری خودت هم بیشتر توضیح بده؟ این تمرینه رو خیلی من دوست داشتم. به قولی تمرین شوک‌گذاری دیگه. یعنی اصلا کلا احساس می‌کنم این ذات آدماست که توی حالا لوح سفید زندگیشون فقط میان نقاط سیاهو بیشتر می‌بینن و گاهی یادآوری کردن که ما چقدر نعمت تو زندگیمون داریم، ولی کم داریم سانتیمانتال میشیم، ولی چقدر نعمت تو زندگیمون داریم، یادآوری کردن و نوشتن اونها، نه تایپ کردن، نوشتنشون روی کاغذ خیلی به آدم کمک میکنه. حالا اگه بتونه آدم به یه ریتمی بده، صبح قبل از اینکه حالا کاراشو بکنه بتونه اونو انجام بده، خیلی به آدم روحیه خوب میده، این آدمو بالا نگه میداره. و اینکه یادآوری کردن، اینکه تو میگی حالا مثلا مقایسه کردن خوب نیست، من اینو به چالش میکشم. اتفاقا خیلی خوبه، چون آدم گاهی یادش میره که چقدر قوی بوده. یعنی مثلا حالا کنکور بوده که ردش کردی، بزرگ شدن تو ایران بوده، چالشایی که باهاش دست و پنجه نرم کردیم و همون سخت ترینش از زن منم مهاجرته که چقدر سخته و شاید 2 سال پیش شاید آرزوی تو این بوده که الان تو این جایگاه باشی و اینو نمیبینیم، فقط مثلا میایم زوم میکنیم رو سختیاش و اینکه این مسیر تکرار میشه. یعنی مثلا حالا مطمئنا از آدمایی بپرسیم که سنشون از من تو بیشتره، میخوام بگن اینجوری نیستش که هیچ وقت تو زندگی تو هیچ چالشی نباشه. یعنی همیشه چالش هست، شکلش فرق میکنه و تو باید یک لم بلد باشی، یه تکنیک بلد باشی که از اینا عبور کنه. و برای من این تمرین شکرگزاری که بهتم گفته بودم
یکی از قوی ترین تکنیک هاست که انرژی رو به قدری سطح انرژی رو بالا میبره، به قدری ذهنت رو سامان میده که مثلا میتونی به راحتی، حالا ادبیاتش بگیم، فائق بیای به مشکلاتت. آره موافقم باهات. خیلی حالا به نظرم تو هر جلسه این پادکست که قراره صحبت بکنیم قراره که این کار رو بکنیم، یعنی این چیزی که با هم دیگه به این نتیجه رسیدیم بودش که هر جلسه بیایم یکی از این عین اون جلسه منتورشیپی که من تو داشتیم، یکی از این مشکلاتی که داشتم من اون موقع و اصلا حالا نتیجه میگیریم که شاید اون موقع من نداشتم ولی خب خیلی بقیه آدما داشتن، بیایم صحبت بکنیم و حالا اگه راه حلی داریم در موردش جفتمون به اشتراک بذاریم. فکر کنم حالا این یه مثالی بود از یکی از جلساتی که ما در موردش صحبت کردیم. قطعا توی جلسات آینده بیشتر در مورد این مشکلات صحبت میکنیم. خب آره، یه موضوع دیگه که مثلا صحبت کردیم در موردش همین قضیه چی بود؟ پیاز و پوست میکنیم. آنیون پیلینگ، کندن لایه های پیاز. آره اون بود که خب میگم مثلا همین حالت خیلی دغدغه‌مند و فشاری که بر من بود، به نظرم اون یکی از چیزایی بودش که تو ذهن من مونده. حالا فکر کنم که خودت بهتر میتونی توضیح بدی که چی بود. این فکر کنم آره اصطلاح اینجاییاش آنیون پیلینگه، ولی خب ما هم داریم توی همون عرفان شرقی بخوای اسمشو بگی هست، یا کلا حالا بحث‌های خودشناسی هستش که میگه که مثلا یک انسان، چه تعبیر پیاز رو هم نمیاره ولی مثلا میگه خب خیلی لایه رومون هست، خیلی چیزا رو ما مثل برچسب به وجودمون زدیم که فکر میکنیم واقعا ما اونا هستیم و اونا هی به ما فشار میارن. یه جورایی مرحله اولش اینه که تو آگاه بشی به اون لایه ها یا برچسبایی که در طول مسیر بزرگ شدن بهت زده شده، خودت بعدها به خودت زدی و به آگاه بهشون نیستی و به قولی فکر کردن راجع به این که آیا واقعا مثلا من این چیز رو میخوام یا نه. حالا مثلا با مثال بخوام بهت بگم، مثلا فرض اینجوری بگیریم که مثلا دختر خوب دختریه که فلان تایم چه بدونم مثلا ازدواج بکنه، بعد فلان تایم مثلا بچه رو بیاره، مثلا فلان تایم، یا مثلا آدم خوب آدمیه که آدم موفق آدمیه که فلان دانشگاه تحصیل کنه. حالا من خیلی دیگه عمیق میشم ولی خب خیلی ریزتر از اینم هست و بعضی وقتا اینا خیلی آدم فشار میاره. خیلی آدم باعث میشه تصمیمایی رو بگیره به صورت دومینووار، سلسله‌وار که اصلا خودش نمیخواسته و این تمرین دردناکیه، همونطور که کندن دردناکه. چون مثلا در مورد خود من وقتی که من داشتم این تمرین رو انجام میدادم و جالبه که اینو منتور من که الانم با هم در ارتباطیم، از 5 سال پیش با هم آشنا شدیم و در ارتباطیم، تو ذهن من انداخت و همونطور که کندن لایه‌های پیاز درد داره، این تمرین هم درد داره، به خاطر اینکه به خودت میای میبینی که خیلی تصمیمایی که شاید تو زندگی گرفتی اصلا تو نگرفتی، اون تو واقعی، اون خود واقعیت نگرفته. و یادم سوالی که مثلا از من پرسیدیم بودش که تو اصلا واسه چی میخوای پی اچ دی بخونی؟ و من اون زمان تو بحبوحه این بودم که درسم تمام شده و دنبال کار بودم و خب خیلی پرفشار بود، استرس زیاد بود و اینا. و گفتم همونطور که هر چقدر که این لایه ها رو مثلا میکنی میبینی که اولش خیلی درده ولی در نهایت خیلی آرامش بخشه، خیلی به صلح با خودت میرسی. و من دلم میخواست این رو موقع که با هم صحبت میکنیم، دلم میخواست این رو تو زودتر بدونی، نه اینکه مثلا 5 سال بگذره، 6 سال بگذره که بهش به نتیجه برسی، که از اول که پا تو مسیر مثلا حالا مهاجرت گذاشتی، بعد دوچار این حالا شوک فرهنگی شدی یا مثلا فشار کلا مهاجرت بهت داره وارد میشه، اینو آگاه بهش باشی. یه چیز کوچیکم که شاید یادم باشه با هم صحبت میکردیم این بودش که من به شخص وقتی که اوایل وارد این محیط جدید شده بودم خیلی یادم میومد که چقدر تو ایران که زندگی میکردم، نه که حالا ایران بده یا اینجا خوبه، اصلا بحث این نیست، ولی احساس میکردم چقدر قید رومه و انگار که مثلا خیلی آدم مثلا احساس میکردم منقبضی هستم. هرچند میشه راجع به این صحبت کرد به تفصیل، ولی همون یه جورای شبیه همون آنیون پیلینگه. ولی آره این شد یه تمرینی که ما هر هفته راجع بهش صحبت میکردیم، یعنی مثلا مختص یک جلسه‌مون نبود، هر هفته مثلا من با هم که صحبت میکردیم یه ارجاعی میزدیم، میگفتیم که آره این لیبل جدید چیه، چی کشف کرده. خیلی جالبه، اصلا یه چیز آنگوینگ، یه چیزی که هی ادامه داره، اصلا تموم نمیشه. آره واقعا موافقم که این مسیر، حالا همین که من تغییر کردم، فکر کنم تا یه حدش به خاطر این بود
بودش که به خودشناسی رسیدم. یعنی همین که میگی این قضیه لایه هاییه که تو خودت نذاشتیش. مثلا یه چیزی که من اون موقع کشف کرده بودم، فکر کنم اولایی که صحبت می‌کردم، مثلا من یه آدم، حالا اینجا میگم پیپل پلیزرم، یعنی تا یه حدی یه کاریو که انجام میدم قصد این که فقط خودم اون کار رو دوست ندارم، یه جورایی میخوام آدمای دیگر رو راضی کنم. مثلا حالا میگم تو هر کدوم از این جلسات یه چیزی کشف می‌کردیم، پیدا می‌کردیم که خب توی روند خودشناسی من بهم کمک کرد. به نظرم حالا کلا قضیه رو اگه بخوایم جمع بکنیم مجموعه صحبتامونو، فکر کنم که ما حالا قراره توی این جلسات هر بار در مورد یکی از این مشکلات صحبت بکنیم، یکی از این چالش‌ها صحبت بکنیم و تا حدی که بلدیم اون راه حل‌ها رو حالا مطرح کنیم دیگه. دقیقاً کاملا جنبندی درستی بود و اینکه با این نیت که بتونیم گفتیم جلوتر از اینم قبل‌تر از اینم گفتیم که به کسایی که شاید این دسترسی ندارن به منتور خوب، نه که حالا من خوبم، ولی به یک برنامه منتورشیپ خوب که بتونن این مسیر رو رد کنن. حالا الان ما بیشتر زوم کردیم روی بحث مهاجرت، ولی این یه بحث مثلا مختص مهاجرت هم نیست. توی پروسه مهاجرت بیشتر حس میشه. درسته. خب خیلی ممنون که به ما گوش کردید. امیدوارم ما بتونیم در خلال این فصل پادکست نورجان که بیشتر موضوعیتش روی مهاجرت و چالش‌های پیش رو هستش کمکی بکنیم. خوشحال میشیم اگه سوالی، انتقادی، حرفی، نظری هست با همون به اشتراک بذاریم که بتونیم بهترش بکنیم. آره، منم ممنونم واقعا که گوش دادید به ما تا اینجا و خوشحال میشم که تمام اون چیزایی که حالا همه میگن ما هم میگیم، لایک کنید، سابسکرایب، نمیدونم اگه دوست دارید، اگه دوست ندارید، هر نظری که دارید بگید و اینکه پیشنهاد دارید اگر در مورد اینکه حالا چه چالشایی صحبت بکنیم و هر نظری که دارید بهمون بگید، خوشحال میشیم. ما کاملا منعطفیم در مورد حالا ساختار ظاهری این پادکست و خیلی ممنون. خدا نگهدارتون. خداحافظ.